فلسفه ساخت تخت جمشید اصلا این کاخ بوده، کاخ آپادانا، کاخی در واقع جشن نوروز توش برگزار می شده. خیلی ساده بگم، یه سازمان ملل 2500 سال پیش که 23 مللی که وارد امپراتوری می شدن داخل این کاخ در واقع مشکلاتشون رو با پادشاه ایران در میون می گذاشتن. یه سالن مرکزی 36 ستونی و 3 ایوان 12 ستونی، ایوان شرقی، ایوان غربی اون سمت تالار و ایوان شمالی در واقع 72 تا ستون، 3 ایوان 12 تایی و یه سالن مرکزی 36 ستونی. تنها ایوان شرقیه که سرستون شیرهای پشت کرده به هم داره. نگاه کنید، شیر تو آیین باستان ایران با خورشید با هم ادغامه. شما دقت کنید آفتاب از سمت شرق طلوع میکنه. هخامنشی‌ها عقیده رو داشتن که چون در واقع آفتاب از سمت شرق طلوع میکنه، میخواستن اولین تشعشع خورشید به این شیرهای پشت کرده به هم بخوره. 22 متر ارتفاع در واقع کاخ آپادانا بوده. شما دقت کنید ببینید که ناودونا از ارتفاع 22 متری آب هدایت میکردن داخل اون تونله آبراها که شما در واقع دیدید اول فیلم در موردش صحبت کردیم. یه چیزی که خیلی جالبه، این قسمتی که شما دارید مشاهده میکنید یه دونه پشت سرتون بوده، اون قسمت که تخریب شده. اینا پاشلنگ لولای درهای 18 متری بودن که باز و بسته می شدن. در واقع لولای دری که قسمت قرار گرفته می شده 18 متر ارتفاع در بوده، در دولنگه بوده، در واقع باز و بسته می شدن که از ایوان وارد تالار مرکزی می شدن. همون شیرهایی که تخریب شده. یه چیزی که جالبه توی ارتفاع 21 متری قرار می گرفته، امکان نداشته بدون در واقع چشم غیر مسلح بشه ببینی، ولی شما ببینید حجاری که کار کرده کوچکترین کمکاری توی حجاریش نکرده. شما زبون شیر رو نگاه کنید، دندونهای شیر رو نگاه کنید، هیچ گونه کمکاری شما نمیتونید توی حجاری در واقع اون حجاری که داشته روی این سرستون کار میکرده مشاهده کنید. این قسمت در واقع ما پلکان شرقی آپادانا رو داریم، قسمت در واقع بزرگان ایران شهر و اون سمت پلکان 23 مللی که وارد امپراتوری شده بودم برای برگزاری جشن نوروز و دادن هدیه‌هاشون به پادشاه. روی بدنه یه چیزی که هست، بیشترین بحث‌های دم چلچلی اون اسکوپا توی پلکان‌ها استفاده شده. شما می‌بینید باقی مانده فلزی اون بحث‌های دم چلچلی که روی خود پلکان هست. چون شیب داشتن، سنگ‌ها دو به دو به هم منگنه شده که در واقع حرکت نکنه، از جای خودشون بیاد بیرون. درخت سرو یا درخت کاج زیاد می‌بینید. بعضی‌ها میگن سرو، ولی شما دقت کنید کاجه. حتی میوه‌های کاج هم میتونید روی بدنه درخت ببینید به نشانه سرسبزی، استقامت. نگاه کنید این تصویری که شما دارید می‌بینید در واقع نقش بارامیه که یه دونه توی خزانه تخت جمشیده و یه دونه هم توی موزه ایران باستانه. یه چیزی که در موردش می‌خوام صحبت کنم، همیشه دست راست پادشاه عصای پادشاهیه و دست چپش گل لوتوسه، گل نیلوفر آبی. حالا روی دیواره که شما نگاه می‌کنید در واقع اینا گلبرگ‌های گل نیلوفر آبیه. گل نیلوفر توی مرداب رویش میکنه. فلسفه گل نیلوفر در واقع توی دنیا میگن اینه که میخواد بگه توی کثیف‌ترین جا زیباترین چیز هم میتونه رویش کنه. ما هرچی رو گردن محیط نمیتونیم بندازیم، شاید تو بدترین شرایط زیباترین اتفاق برای انسان بیفته. میاد دست چپ پادشاه به نشانه صلح و دوستی. کتیبه ها رو گفتم به 3 زبانه، ایلامی، بابلی و پارسی باستان. این کتیبه به 2 زبانه، ایلامی و بابلی. یه چیز خیلی که جالب بود، خط پارسی باستان ابداع داریوش بزرگ بود با 36 حرف که اون سمت پلکانه بعد در موردش صحبت میکنیم. متن ساده کتیبه گفتم دقیقاً کتیبه‌هایی که توی بناها حجاری شدن در مورد خود بناست. توی این کتیبه خشایارشا خودش معرفی میکنه، من خشایارشا پسر داریوش، پسر ویشتاس، پسر آرشام، پسر آریامنه، در واقع پدرم داریوش بزرگ سالن مرکزی این کاخ آپادانا رو شروع و تکمیل کرد و من خشایارشا 3 ایوان به این کاخ اضافه نمودم. بازم آخر کتیبه همیشه گفته میشه باشد آنچه را که من و نیاکانم به پا میکنیم اهورامزدا بپاید. ردیف بالا بزرگ در واقع میراخوران رو داریم.
خدمتکاران شاهی، کسایی که به سال شخصی شاهنشاه رو میارن، عرابه، اسب، قالیچه و شلاق از سواری شاهنشاه. دو ردیف پایین بزرگان ایران شهر هستن، بزرگان ماد و پارسی که دست روی دست هم گرفتن یا دست رو شونه هم گذاشتن، خیلی خوشحال صحبت کنن، دارن آماده میشن همراه 23 ملل که نماینده هاشون اون سمت پلکان دارن بالا میان، همزمان وارد کاخ آپادانا بشن برای برگزاری جشن نوروز. 4 چیز مقام سیاسیون تو دولت مشخص میکنه: دستبند، گردنبند، گوشواره و ریشاشون، که کدام مقام سیاسی بالاتری داره یا مقام سیاسی پایینتری داره. یه چیزی دست نفر آخره که بعضیا میگن سیبه، بعضیا میگن اناره، بعضیا میگن نه شاید هم تخم مرغ رنگ شده توی ظرف باشه. هر کدوم از این 3 تا نماد هم که باشه توی سفره 7 سین ما ایرانی‌ها ازشون استفاده میکنیم. و یه لباس هم رو دوش نفر آخره که دقت کنید آستینش دوخته شده است، بهش میگن کندیز. بعضی عقیده دارن شخصی که به پادشاه نزدیک میشده این لباس رو تنش میکردن، مچ دست از آستین بیرون نبوده که بتونه سوء قصدی نسبت به پادشاه داشته باشه. امیدوارم که تا اینجای ویدیو لذت برده باشید. به جذابترین نقطه ویدیو رسیدیم. تا آخر ویدیو ما رو همراهی کنید، لایک و سابسکرایب رو بزنید، بریم که با هم دیگه خوش بگذرونیم. یکی از زیباترین دستبندهایی که شما میتونید توی تقریبا ببینید دستبند 2 سرقوچی است که الان شما دارید مشاهده میکنید. در واقع نمای اصلی اینه، سالم، که توی موزه فرانسه در واقع نگهداری میشه. قوش در زمان هخامنشی‌ها فر شاهی بوده، در واقع نماد فر شاهی بوده. یه چیزی که خیلی جالبه توی حجاری‌ها، هر جای انسان یا حیوان اگر برهنه بوده امکان نداره کوچکترین کمکاری رو تو حجاری داشته باشن. شما ببینید حتی چروک‌های روی انگشت‌ها رو اینا تو حجاری فراموش نکردن. یه چیز دیگه، حتی شما ببینید ناخن‌ها، دیدیم مامانا میگن در واقع شیر بخور کم بوده کلسیم گرفتی، در واقع اون گوشت دار و ناخن حتی اینا لبه هاشو دارن نشون میدن. توی حجاری‌ها اینقدر ریزکاری‌ها رو در واقع اینا دقت کردن. گفتیم که 10,000 نفر گارد جاویدان داشتیم. اینا سربازای در واقع نمادی از اون 10,000 نفر سربازان گارد جاویدان هستن. یه چیزی که خیلی جالبه در مورد گارد جاویدان، مشخصه خاصی ندارن که ماد هستن یا پارس هستن، فقط هدبند مخصوص گارد جاویدان، هدبند مینون روی موهاشون بسته شده. اینا از سن 10 سالگی وارد آموزش میشدن، 15 سال آموزش میدیدن، از سن 25 تا 30 سالگی اجازه داشتن وارد گارد جاویدان بشن. اگر سنشون از 30 سالگی تجاوز میکرد دیگه اجازه نداشتن جزء از گروه گارد جاویدان بشن. توی قسمت‌های دیگه ارتش ازشون استفاده میشد. به خاطر این هم جاویدان گفته می شده که هیچ موقع تعدادشون از 10,000 نفر افزایش پیدا نمی کرده. اگر شخصی کشته می شده سریع 1 نفر جایگزین می شده، اگر شخصی مریض می شده سریعا 1 نفر جایگزین می شده. و یه چیز جالب دیگه گفتم، توی تقدیم‌نامه هر چیز باید مورد تایید بازرس قرار می گرفته. جدا از اینکه بازرس باید کار رو در واقع تایید می کرده، استادکاران باید کاراشون امضا می کردن. این نمونه امضاییه که استادکار اول کار رو امضا کرده و آخر کارم امضا کرده که من براتکما، من مسئول امور مالی، وقتی میام نگاه میکنم بدونم در واقع این کار مال کدام گروهه، مستحق دریافت چند شکل یا درکی که بهش پرداخت بشه یا پرداخت نشه. این نبوده که حجار قلمو برداره شروع کنه حجار کردن نقش کامل کنه. 1 نفر یک شاخص کلی از شکل بیرون می آورده، 1 نفر کارش در واقع کلاه بوده، 1 نفر گردی سپر بوده، 1 نفر چرم روی سپر بوده، 1 نفر چشما بوده، 1 نفر فرمو بوده. در واقع یک نوع سریدوزیه که هر کسی در واقع تخصص کار خودشو داشته. یه چیزی که جالبه در مورد در واقع حجارای زمان هخامنشی‌ها، هر استادکار موظف بوده تو مدت زمان معین 2 تا شاگرد مثل خودش تحویل بده که در حین کار اگر اتفاق براش افتاد در واقع کار نیمه تمام قرار نگیره. حتما شاگرد استاد باشه که ادامه کار استاد رو انجام میده و به اتمام میرسونه. نگاه کنید، همونطور که گفتم سنگا 2 به 2 به هم منگنه باید میشدن. شما دقت کنید این سنگه باید منگنه میشده، بعد وصله میشده،
ادامه نقش کار میشده. حالا یه تکه سنگ وصله در واقع بیرون اومده، از بین رفته. چیزی که الان اینجا واقعا آدم حیرت میکنه، به هر کسی که بگی که داخل این در واقع اون بحث فلزی وجود داره، سنگ در واقع منگنه شده، بعد وصله شده، مته خورده، سرب ریخته شده، فیکس شده و بعد ادامه نقش کار کردن. این در واقع اون بحث فلزی زیر سنگ موجوده. ببینید چه کار وصله کاری به اون مرمت خیلی قشنگ که در 2500 سال پیش انجام شده. تابلوی کار ایرانی توی دنیا میتونه در واقع بهش بواله پلکان شرقی آپادانا قسمت هدیه‌آوران هستن. 23 مللی که در واقع دارن توی ایام نوروز پیشکشاشون به پادشاه میدن. هر گروه به وسیله سروی از گروه بعد جدا میشه. حتی اینجا سعی کرده پادشاه بین ماد و پارس کنتاک ایجاد نکنه. یک بار یک بزرگ مادی به عنوان لیدر و راهنمای گروه دست گروه رو گرفته، یک بار یک بزرگ پارسی به عنوان لیدر و راهنمای گروه دست گروه رو گرفته. فقط این قسمت پارسا هستن که به پادشاه در واقع هدیه نمیدن، چون نژاد اصلی خود پادشاه پارسه. اولین گروه یا نزدیکترین گروه به پادشاه هستن، مادا هستن 9 نفر، ظروف، خنجر، اکارکه، همون چیزی گفتم، خنجر کرند کرمانشاه که کردان کنار شالشون میزنن. در واقع ظروف، پارچه. نگاه کنید چیزی که هست، شلوار ساپوردی که الان خانم‌ها استفاده میکنن، 2500 سال جلوتر ایرانی‌ها به این نتیجه رسیده بودن که لباسای چسبون برای سوارکاری خیلی راحت‌تره. الان 30 سال تو دنیا مد شده که سوارکارا لباسای چسبون میپوشن که راحت‌تر سوارکاری کنن. این لباس سوارکاریه که مادا به عنوان پیشکش دارن میارن. ارمنیا یه چیزی اونجا روی مجسمه در واقع هما که گفتم، نقش اصلی هما در واقع این شکله. رو بلیط‌های هواپیمای ایران ایر در واقع این آرمو می‌بینید، جزء ست لوگوی هوایی برتر هوایی دنیاست. ارمنیا هستن که پارچ در واقع به عنوان پیشکش دارن میارن. نقش بالا شما شیر اصیل ایرانی رو میتونید ببینید. اینا خوزی‌ها هستن، یه خوزستانی امروز. یه شیر ماده که با 2 تا طولش به عنوان پیشکش دارن میارن. واکنش خاصی نشون نمیده در واقع شیر. فقط برگشته در واقع طوله‌هاش رو نگاه میکنه. اگر بخواد یه واکنش نشون بده، دست‌ها ایستاده در واقع حجاری میشد. یه شخصی که تناب گرفته تناب از جلو میکشید. میخواد بگه آرامش این کار حداقل میتونه روی گیوان درندم تاثیر بذاره که حیوان احساس امنیت کنه بدون هیچ واکنشی وارد کاخ بشه. خوزستانی امروز هستن. وسط که نگاه میکنید در واقع قوم بابل هستن که گاو کواندار به عنوان پیشکش میارن. و ردیف بالا بعد از مردم خوزستان 2 تا ردیف مردم افغانستان و پاکستان هستن. شما اگر به نوع پوششات دقت کنید دقیقا میتونید تشخیص بدید که الان کدوم ملیت میتونن باشن. غرب ترکیه امروزی کشوری که هم باعث شد آتن آتش بگیره، هم تخت جمشید آتش بگیره. در واقع اگر بخوام توضیح بدم، این لیدیه یه پایتختی داشتن به نام سارد. زمان داریوش بزرگ یونانی‌ها حمله میکنن به این شهر سارد، آتش میزنن. داریوش بزرگ لشکرکشی میکنه به یونان، توی جنگ شکست میخوره. یک شخصی 42 کیلومتر میدوه و خبر پیروزی به پادشاه یونان میده. این مسافت میاد تو بازی المپیک میشه 2 و چون جنگ توی دشت ماراتون اتفاق افتاده بوده در واقع 2 میشه 2 ماراتون. ما تو ترمشید در واقع نقش زن نداریم، فقط روی پین چرخ عرابه یک زن بارداریه که دست گذاشته روی شکمش، که خیلی ها تصورشون اینه که میگن زن باردار چرخ در حال حرکت، میخواد بگه چرخ زندگی دست زن هاست. یک زن باردار چرخ در حال حرکت. جا داره یک تشکر ویژه بکنیم از آقای زاره. خیلی زحمت کشیدن، خیلی استفاده کردن، واقعا چیزایی به ما گفتن که به جرئت دارم میگم که هیچ ایرانی تا الان به غیر اون کسایی که در خدمت آقای زاره بودن نشنیده باشن.
دست شما در نکنه. شما دارید. خیلی لطف کردی، زحمت کشیدی. واسه افتخار بود. امیدوارم که همیشه شاد و سربلند باشی. همچنین شما با روز خوبی اجازه داشته باشید. خلاص اگر چیزی کمی زیادی بود سعی کردم تا اونجا که میشه اطلاعاتی بدم که مفید واقع بشه، به شما یه بازدید خوبی از مجموعه داشته باشید. دست شما در نکنه، خیلی لطف کردید. با اجازه. قربان شما، روز خوبی داشته باشید. به پایان این ویدیو رسیدیم. خیلی چیزهای جالب و دیدیم و شنیدیم. امیدوارم که شما هم لذت برده باشید. سابسکرایب و اون زنگوله رو فعال کن که از ویدیوهای بعدی ما جا نمونه که قراره بتره کنیم. دوست دارم شما به ما بگید که نقطه بعدی ما کجا باشه، کجای ایران بریم، کجای نقطه از شیراز بریم. ما فعلا شیراز هستیم، قراره که کل جاهای دیدنی شیراز رو به شما نشون بدیم